میخواستم بابت یه چیزی ازتون تشکر کنم. اصلا نیازی نیست پسرم. من به خاطر خوشحالی بچم هر کاری میکنم. پسر عاقل و بالغ من اینقدر منطقی واسه حقش جنگید که من مجبور شدم عقب نشینی کنم. حالا تو ببین، من میخوام تو خوشحال باشی، برای همیشه خوشحال باشی. اما باز هنوزم سر حرفم محکم وایستادم. اون چیزی رو که من میدونم اون بگذاریم حالا یه وقت دیگه. الان تو دیرت شده. برو حاضر شو. خداحافظ مامان. خداحافظ. وقت برو، دیر نکنی. یه سوال مامان، شما حاله رو به عنوان عروستون قبول کردین؟ مگه میتونم قبولش کنم؟ اصلا میتونم قبولش کنم؟ به هیچ وجه. چطور تونستی اینو بگی؟